سلام، امیدوارم که خوب باشید. من آرام همینجا کوکتل تی وی و امروز اومدیم با یه اخبار رپی دیگه و می‌خوایم بررسی کنیم اخبار دو هفته گذشته رپ فارسی رو. اما قبل از هر چیزی اگه جدید هستین یادتون باشه که حتما کانال سابسکرایب کنید که حمایت بزرگی از ماست. و اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و به اشتراک بذارید و اگه حال نکردید حتما دیسلایک کنید و دلیلشو بنویسید، البته دلیل منطقی. صحبت دیگه باقی نمیمونه، بریم که با هم اخبار رو داشته باشیم. توی دو هفته‌ای که گذشت آلبوم جنگل آسفالت که کاورش به صورت NFT گذاشته شده بود 400 هزار دلار تقریبا فروش کرد، یه رقم خیلی بزرگیه و این خیلی از آرتیست‌ها رو ترغیب کرد که اونا هم بیان توی NFT و به هر حال کاور آلبوم‌های خودشون رو برای مزایده قرار بدن. حالا خیلی صحبت‌ها بود که آقا این پولشویی بوده هست یا نه، خب خیلی دقیق نمیشه ساعت این حرفا رو روشن کرد و به آقا این داستان بوده یا نه و خود هیچ کس و مهدیار هم زیاد تو این حاشیه ها حرفی نزدن. اما داستانی که هست اگه درست باشه آلبوم جنگل آسفالت کاورش که اولین آلبوم استودیوی رپ فارسی هم هست 400 هزار دلار به فروش رفت. بعد از این هم رضا پیشرو، کوروش و همچنین شاهین نجفی کاورهای آلبوم‌های خودشونو گذاشتن. کوروش آلبوم 420 رو گذاشت، شاهین هیچ هیچو و همچنین رضا پیشرو پروازو که فعلا فقط پرواز فروش رفته با تقریبا 5000 دلار. یه خبر خیلی خوب داشتیم این هفته، مهراتیدن با یه پست اعلام کرد که عضو کمپانی SE الکترونیک شده که یکی از کمپانی‌های بزرگ دنیا توی زمینه تولید وسایل استودیوی ضبط و این حرفاست. میتونید برید توی سایت این کمپانی و ببینید پیج مهراتیدن اونجا حضور داره و مهراتیدن در رابطه با به هر حال محصولات اون کمپانی صحبت کرده. بعد از امیر تتلو که با یه کمپانی جهانی قرارداد بست که یونیورسال بود، الان مهرات دومین نفره که با این کمپانی قرارداد بسته، یعنی با کمپانی SE الکترونیک توی امسال، و خیلی خبر خوبیه. امیدواریم که بقیه آرتیستامون هم بتونن این موفقیت ها رو کسب کنن. خب درباره تتلو حرف زدیم که عضو یونیورسال بود و هست فعلا و خب یه سری حرفا زده بود که آقا پولی که اینا دادن کمه، 50000 دلار دادن و میخواست بیاد بیرون با توجه به اینکه دیگه سایت شرط بندی هم نداره. اما خب فعلا اتفاقی نیفتاده و قراردادش لغو نشده. اما یه خبر عجیب دیگه ای که بود این بود که دنیا جمعبخش یکی از آهنگای امیر تتلو رو با قیمت 233 میلیون تومان خریداری کرد که خیلی عجیبه. حالا چرا این رقما داره جابجا میشه معلوم نیست، اما به هر حال توی یه روم دیگه که توی کلاب هاوس داشت امیر تتلو صحبتایی رو با مهرات جمع کرد و مثل اینکه قرار با هم فیت بدن و شاید این پوله که به عنوان خرید آهنگ رد و بدل شده هزینه فیت باشه. حالا قرار مهرات جمع بیت بفرسته برای امیر تتلو و شاید با هم کار کنن، به احتمال زیاد که کار میکنن. حالا باید ببینیم در ادامه چجوری میشه. اما یه کتابم از امیر تتلو منتشر شد به اسم دنبال بهشت در جهنم و برزخ که میتونید از سایت خودش خریداری کنید. همچنین کنسرت امیر تتلو هم میتونید برید بلیتشو خریداری کنید از سایت خودش، 3000 تومان هست و کنسرت آنلاین خواهد داشت و میتونید برید ببینید و تماشا کنید. یه اتفاق دیگه که حول محور امیر تتلو بود این بود که امیر تتلو یه وایس گذاشت و گفت آقا حسین و ویلسون که میگید همکاریتون چی شد چی شد، من واسه شون فرستادم ورسامو، اما اینا یا هنرشو ندارن یا جرعتشو ندارن با من بخونن. که سام ویلسون اینو تایید کرد، یه وایس گذاشت گفت آره آقا ما جرعت نداریم با امیر تتلو بخونیم چون تو ایران داریم زندگی میکنیم، اگه یه روز امیر تتلو مشکلاتش حل شد و به ایران اومد شاید با هم همکاری کردیم. بچا خیلی صحبتی هم هست که میگن این آهنگت با تتل چی شد. امروز یه حرف خوبی اومد امیر زد، گفتش که اینایی که من واسه شون ورس فرستادم جرعتش رو ندارم با من بخونن. حقیقت هم همینه، من جرعت ندارم با امیر تتلو بخونم به خاطر اینکه دارم تو ایران زندگی میکنم. هر وقت که من رفتم جای دیگه برای همیشه خیلی هم خوشحال میشم باهات بخونم، ولی هر وقتم تو اومدی ایران میتونیم با هم بخونیم. اینجوری که من اینجا هم تو اونجایی حالتش باحال نیست، به خاطر اینکه این آدم حاشیه زیاد داره و چی بگم دیگه، راست میگه، میگه آقا جرئت نداریم با من بخونیم، خدایی داره حقیقت رو میگه. چی بگم، همین دیگه امیر جون، خودت هم میدونی اصلا دلخوری چیزی پیش نیاد، متوجه دیگه. خب تو این چند وقتی که گذشت حواشی شایعه رو میدونید که به هر حال اومد تبلیغ بد کرد و بعد معذرت خواهی کرد و این داستانه که آقا ما تبلیغ نمی کنیم. اما یه داستان بدی برای شایعه به نظر می اومد پیش اومد و اینکه خب شایعه‌هاش همه جا بود، اینکه شایعه رو دستگیر کردن و تعهد داده که دیگه بد رو تبلیغ نکنه این داستان ها و دوباره اومد بعد از این حرف و این شایعه
ویدیو گذاشت و باز اعلام کرد که دیگه بابت همکاری نمیکنه. اما جالب تر از اون این بود که اومد یه ویدیو گذاشت و از پلیس فتو بود و درباره بت داشت حرف میزد. خب این داره روشن میکنه این مسئله رو که احتمالاً اون شایعه درست بوده و دستگیر کرده بودن به علت اون تبلیغ بتی که داشت به هر حال شایعه، و اونم تعهد داده و الان داره با پلیس فتا کار میکنه. حالا امیدواریم که براش مشکلی پیش نیاد و این به هر حال داستانا روی کارش تاثیر نذاره و مثل همیشه پرکار باشه و بدرخشه. بچه‌ها سلام میکنم بهتون، امیدوارم که حال خوبی داشته باشین. تو این 6 هفته درگیر سری حواشی بودم که اصلا تجربهشو نداشتم، اصلا آدم این احوالات نیستم. من کارم با شعر، کارم با موزیک. این اتفاقات اخیری هم که افتاد، من قرار بود برای ویدیوم اسپانسر بت داشته باشم. همونطور که میدونید خودم جزو منجای اولی هم که نگفتم به این قضايا، چون دوست نداشتم اسم این سبک بی توقع زیرزمینی با اصالت ما کنار همچین قضایایی مثل سایت شرط بندی بیاد. خیلی متاسفم، ما به خاطر حمایت نشدن ها و یه سری تنگینه هاست که یه سری این تصمیم های غیر عقلانی رو میگیریم. و اینکه من کنسلش کردم اون پروژه رو، هیچ وقت دیگه من و اصلی با همچین پروژه هایی، با همچین اسپانسرهایی و سایت به هیچ عنوان کار نمی کنیم و نمیپسندیمش، چون از اصالت موزیک ما میزنه و این قضایه واسه ما تموم شده است. خدا رو شکر که پروژه کنسل شد. اگر انتظارتون هم من بالا بود و توسط این قضیه مقدار توش خورده به وجود اومد، همون انتظاره رو بالا نگر دارین، ما کارمون همون جوری که بود ادامه پیدا خواهد کرد. و اینکه تا چند روز آینده، مرسی از راگا مدیا که پشت ما تو این تنگناها وایساد. تا چند روز دیگه هم بلیت فروشیش آغاز میشه، کنسرت اول من، کنسرت آنلاین من. خیلی مخلصیم، منتظر باشید. سینا سایی با یه استوری اعلام کرد که قرار این تابستون کلاس‌های رپ برگزار کنه. خیلی خبر خوبیه، البته کلاس‌ها خصوصیه، باید وایستیم تا ببینیم اوایل تابستون چجوری میشه و اطلاعات بدم. خیلی خبر خوبیه برای کسایی که میخوان رپ یاد بگیرن و رپو شروع کنن، بهتون توصیه میکنم، چون سایی یکی از کسایی که واقعا توی تکنیک و اینا حرف نداره. حتما اگه میتونید و شرطش دارید تو این کلاس‌ها شرکت کنید. امین منیجر سهراب ام جی با یه استوری اعلام کرد که اون داستان خدافظی شوخی بیش نبود و ام جی هست. خب خیلی خبر خوبیه و امیدواریم که کارش بیاد و بهتر کنه. و بجز اون یه پست دیگه گذاشته خبر از کارهای آینده سهراب ام جی داد که اون توی یه ای پی به چشم می‌خوره، همچنین همکاریایی با علی اردوان، اپیکور و خلسه. حالا باید ببینیم کارا کی میاد و چه جوریه و باید منتظر بمونیم. اما خبر خوب اینه که سهراب ام جی خدافظی نکرده و حالا هست. تو هفته گذشته حسین و رضا پیشرو یه روم داشتن توی کلاب هاوس و خیلی حرفا رو زدن. تو اون حسین اعلام کرد که حالا یاد نخواهد اومد به علت شرایطی که وجود داره، شرایط جوی، همه افسردن و کرونا و این داستان ها، و فکر میکنه که الان وقتش نیست و خودش هم دل و دماغ اینو نداره که بره کار ضبط کنه. البته که اعلام کرد یاد همه کاراش تموم شده، اما به نظرمون بهتره الان پخش نکنیم. و همچنین اعلام کرد که دلش تنگ شده برای اینکه بره تو استودیو ضبط کنه، اما خب شرایط یه جوریه که نمیشه کمکی کرد به داستان و به نظرش باید صبر کنه. حالا امیدواریم که هم شرایط به هر حال حال مردم و این کرونا و این داستانا بهتر بشه، همین که بتونه ضبط کنه کارش، یه کار باحال بده. و اینکه امیدواریم که بیاد دیگه، حالا این حالی هم که داره زود بره، چون واقعا داره جای خالی حسین توی مارکت حس میشه. تا الان فکر کنم بالای 4 دفعه تاریخ دادیم یا عقب افتاده. یه سری دلایل نمیشه گفت حقیقتا اینجا بخاطر پرونده ها الکی باز دوباره زیاد میشه. من بیشتر از هر کسی، حالا شاید اندازه رضا نه، ولی یه ذره شاید کمتر از رضا، دلم واسه میکروفون تنگ شده. عشقمونه رپ فارسی، دوباره اون چیزی که دوست داری رو بدی پشت میکروفون بسازی. ولی مثلا من و رضا، بچهای ایران کلا، وقتی دوره هم بودیم داشت تو یه استادیوم میشینی یهو یه کاری رو 5 دقیقه 10 دقیقه 1 ساعت 2 ساعته جمع میکنی، جوش هست، انرژیش هست، یه کلمه رو مثلا مخت کار نمیکنه، رضا مثلا میاد میرسونه میگه آقا اینجاش اینجوری بگو، من یا من به تکست رضا، بالاخره کمک میکنی وقتی بغل هم. شرایط هم اصلا شرایط نرمالی نیست. تو الان با مردم میخوای در مورد چی صحبت کنی؟ واقعا در مورد چی میخوای صحبت کنی که به دل یارو بشینه؟ باید یه، به نظر من یه معجزه شه الان یه تاریخ دقیق من بخوام بهتون بدم و آلبوم تو اون تاریخ لیست بیاد بیرون. میدونی چی؟
مراتی دم با یه پست خبر از آلبوم جدیدش به اسم زوزنقه داد که برای پیش فروش گذاشته شده، لینکش رو دیسکریپشن هست، میتونید برید و خریداری کنید. تو این چند روز گذشته سری درگیری ها بود بین سام ویلسون و رضا پیشرو که به هر حال یه سری وایس ها رو داشتن رد و بدل میکردن و حرفا رو میزدن، اما در نهایت سام ویلسون اعلام کرد که تا 72 ساعت آینده ما یه دیسترک میدیم بیرون که به نظر میاد دو سه نفر از اعضای زد بازی هستن، میتونه ام جی، حالا مهراد یا بقیه بچه‌ها باشه. و بعدش اعلام کرد که آقا من پشیمون شدم، دلم نمیاد تو این ماه مبارک که رمضان هست کسی رو خورد کنم و له کنم و این حرفا، و بعد از ماه رمضان این دیسترک میاد، پس بعد از ماه رمضان باید منتظر دیسترک زد بازی به رضا پیشرو باشیم. شاهین نجفی با یه استوری خبر از کار جدیدش داد به اسم ایران. تو هفته که گذشت پایدار، گروه پایدار، یه روم داشت روی کلاب هاست و درباره آهنگای آیندهشون حرف زدن. عرفان گفتش که با دنی اسدی یه ای پی 4 ترکه داریم که به نظر میاد قرار ماهی ترک ازش پخش، همچنین احتمالاً همکاری تهم و جیدال داریم، همچنین ای پی ایمانمون و یه ترک کل اعضای پایدار توش هستن. البته مشخص نیست دقیقاً اینا قراره کی بیان، اما این خبرها رو دادن و باید منتظر کاراشون باشیم. همچنین جیدال هم اعلام کرد که قرار موزیک ویدیو دیره ازش پخش بشه. عرفان هم با یه سری استوری خبر از آهنگ جدیدش شد که قراره پخش بشه، همچنین کاوری که قراره برای NFT بذاره و عرفان هم توی این به هر حال داستان NFT شرکت کنه و حضور پیدا کنه. حالا باید ببینیم آیا واقعاً اون رقم جنگل آسفالت جابجا میشه یا نه، حالا با تمام شایعه‌ای که پشتش هست که فیک و این حرفا، به هر حال بعد ببینیم که آیا عرفان هم میتونه این رقم خوبی رو به جا بذاره یا نه. سلام بچه ها، اینجا همین با ثابت دیگه یواش یواش داریم کارهای فاینال NFT مون رو انجام میدیم. خیلی باحال شده، با آهنگ جدیدم داره میاد، آهنگ تکیه تکیه خیلی وقتم ندادم، آهنگ خیلی سنگینه، اجتماعی شخصی باحاله که NFT شم علی دیگه کارش درسته دیگه داره میذاره. سلام بچه ها خوب هستین، من زیاد با این ویدیو با فارسی اینا زیاد خوب نیستم، ولی برای عرفان هر کاری که باشه میکنم. سو خیلی خوشحالم که دوباره دارم با عرفان کار میکنم، این دومین کلابریشنی هستش که با هم داریم روش کار میکنیم و خیلی چیز کلمه فارسی مثلا خیلی چی میگه خفن خیلی خفنه خفن. علی بچه چیزه توی تاپ 0.2% NFT آرتیست های دنیا سرکونده توی این زمینه و خیلی خوشحالم که میتونیم دوباره هم کار کنیم. یه آهنگش هم میاد با NFT به زودی خبر میدیم. ایمانمون با یه استوری اعلام کرد که فریستایل 23 خیلی استقبالش بالا بود و همه دوست داشتن و میگن چرا ترکش نمی کنی، گفت آقا ما اینو ترک میکنیم اما قراره بیشتر بشه، یه کورس و یه ورس دیگه بهش اضافه بشه، پس بعد منتظر ترک 23 از ایمانمون باشیم. سلام بچه ها، اول از همه بگم که این عینک مال عفونت، نگین جوگیر شدی تو خونه عینک زدی. بعد موضوعی که میخواستم بهتون بگم این بودش که من فریستایل 23 رو برنامه این بود که به عنوان یه فریستایل فقط بدمش بیرون، مثل هر سال که واسه تولدم یه چیزی میدم بیرون، ولی چون خیلی حال کردین و خیلی مسیج گرفتم که فایل اینو بده بیرون و دیدم خیلی‌ها دارن همینجوری ویدیوشو تو ماشین گوش میکنن و استوری میکنن و اینا، تصمیم گرفتم که این کارو بکنم ولی تبدیل به ترکش بکنم، یعنی یه ورس دیگه براش بنویسم و یه کورس براش بنویسم و به عنوان یه ترک بدمش بیرون. حالا این تصمیمو امروز گرفتم، توی این هفته در اولین فرصت استارتشو میزنم و فکر میکنم که توی چند هفته آینده بدمش بیرون. پایا توی لایوی که داشت خبر از آهنگ جدیدش و موزیک ویدیوش داد، البته معلوم نیست که پخش میشه اما صحبت کرده، باید منتظر موزیک ویدیو و آهنگ جدید از پایا باشیم. توی رومی که بچهای وانتونز داشتن توی کلاب هاوس خبر از آهنگای جدیدشون دادن، به احتمال زیاد آرتای ترک دیریل به زبون انگلیسی داره، شاید یه آلبوم وریوس آرتست داشته باشیم از سمیلا با حضور استعدادا و همچنین به احتمال زیاد کنسرت آنلاین رو خواهیم داشت، حالا نمیدونم از کوروش یا کل اعضا، ولی خب به نظر میاد یه کنسرت آنلاین هم قراره داشته باشه. این خبر خوبیه، الان شایعه، میتونید برید توی راگا مدیا و بلیت کنسرت آنلاینشو بخرید. تتلو هم که داره، مهراد دیدنم که گذاشته بود، امیدواریم شرایط یه جوری باشه که همه بتونن کنسرت آنلاین بزنن، هم یه درآمدزایی هم خب برای طرفدارا خیلی خوشایند و جالب و باحال میتونه باشه. لیتو هم با یه استوری خبر از ترک جدیدش شاد، به نظر میاد 6 تا ترک دیگه در آینده خواهد داشت که چند تاش همکاری و سورپرایز خواهد بود، حالا باید ببینیم که خبرها رو پخش میکنه یا چیه داستان، ولی باید منتظر باشیم. اما توی مصاحبه هم که با سیجل داشتیم بی پرده که اگه ندیدید میتونید برید ببینید، خبر از یه سری همکاری ها داد که به نظر میاد شاید همکاری هم بین سیجل و لیتو باشه. مشغول ضبط 4-5 تا ترکم دونه دونه بیرون میاد و انشالله که حالشو ببریم. ترک با ددان فالک فیدبک خوب بوده، خدا رو شکر. رستو لایف که با بهراد کاسب داد خبر از این داد که به نظر میاد میخواد یه آلبوم جمع کنه و تو فکرش یه آلبوم هست، حالا باید خبرهای قطعیشو بده و ببینیم که چه زمانی عرضه میشه. میکروفونو بگیرم. آقای رستو لایف فرمایید بگید که پروژه های آینده تون به چه شکل هست برای مخاطبان ما توضیح بدید.
بله والا راستشو بخوای دارم چیز میکنم، دارم دیگه نمیدونم. ببین یه رخوت عجیبیه کلا گرفتتم، یعنی اصلا علاقه ای که مثلا قبل داشتم. بعد من یه آلبومی باید درست کنم و اون آلبوم هست کلا، یعنی چیزی که هم مقممه اون. پارسالی با یه استوری خبر از آهنگ جدیدش شد که فعلا هیچ تاریخی براش مشخص نشد. جان آسفالت با یه استوری اعلام کرد که ترک مثل اینا این هفته قرار پخش بشه و به نظر میاد دیسی باشه به سامان ویلسون یا بچه‌های زد بازی. همچنین معراج با پست خبر از آهنگ جدیدش داد به اسم بچگی. چه میموندیم کم میفهمیدیم زندگی ساده‌تر نبود، قد میکشیم اما جهان محوه، همه چی برعکس رنگ کلاغ زرد، دوزی میکنه یه جو کلان ترسه. بالاخره بعد از 4 ماه ترک از من چه خبر رو داشتیم از سیجل و جی جی. که پاسا صدامو داره ناسا، جوجه از جلوم ال ماس ما، آرتیست نیستی اگه نارتیست نیست پس باشو بیار واسه من دیسکی. ترک پولینی رو داشتیم از کوروش وانتونز که به نظر می اومد دیسی به پارسالی بود با آهنگسازی سمیلو. خودتو خیس کنی یهو ساخارا رو میکنم من دیس توی یروپ، به همتون میدم مثل فراستی گیر، یهو میرسه سپی با ست سلیبی صبح راشه با حتیمی میگه اومده از ما تهران هیتر. ترک یاره با داشتیم از زخمی. اینا میگه یه آدم به بدم من یه عالم زدم، از بچگی انقدر خوردم فرو رفتم توی حالت خفم. اینا من یه عالم زدم، خب من یه عالم زدم. ترک اسنایپر از سینا به همراهی علی اوج. دوران طلایی ببر شاد که رپ فارسی رو ابرای نقره گشتش داشت، بمبو دادیم بالا هیل اومد رو سایتا، انقدی خریدن تو کجا بودی دادا، بی خیال باش شما سلطون شا خواهیم. ترک سلطان رو داشتیم از جاست سینا. خوشا روزا که ما مشوقه را مهمان کنیم، دیده از روی نگارینش نگارستان کنیم، گرز داغه هجره و دردیست در دلهای ریمیکس ترک نمیبینم این ورار داشتیم از سینا سایی که به سبک هوی متال بود. ترک ایداد از حامد فرد. بارو خوب دادن بد بارو بردن، بارو تو ایران بد بارو بردن، یکی دادن و صد دارو بردن، حق ابی و صد دارو خوردن، یه اولاقی هم شده حالا دیگه بنوش خانوم سلبریتی ها ایش رو ورا تو. ترک معجزه از بامداد یحیی لابیت و رودی. میدونی چرا هیپ هاپ یه معجزه است؟ چون همه تون حرفی که شما جای که همه سکتن توف میکنه تو روت میونه کارتار عجنگ دست میکشه همیشه چیزی داره بده یاد به مخت همیشه یاد داده بهم که چی بارم نی بعضی وقتا با گرور میگم منو بس کن اونم صفات نداره واسم خر میکشه. ترک کدین از ویناک. نمیخوری تو به دیست نه، ویناک تو این کوره نیست چه آخه انقدر کوره این هست، لیوان هم شده پره لی. ترک بگو چند داشتیم از سرطان و پی دی سی. بی آی پی گست تو کلاب میریزم شامپاین رو هوبل شاد، بگو به من همه اینا چند زندگی بالا و پایینه میکنیم و فرد. بگو چه بگو چه بگو چه بگو چه چون همه اینا بگو. ترک گنگستر از آرمین رابر. همه دیگه فاز گنگسترن و همون قربون گنگت برم، همه دیگه فاز گنگسترن و کوچولو پای سرم کم زر بزن، همه دیگه. خب امروز جمعه سوم اردیبهشته و قرار بود که آهنگ خلسه و ددام به اسم رفیقان پخش بشه، حالا به احتمال زیاد تا زمانی که شما این ویدیو رو ببینید پخش شده. فقط تونت میتونی تو هیتم کنی، بخوایم با کشینم باید سه تا گیت رد کنی، همه چیو میزنم من غیرت تانی، روی چیم فقط ما غیرت داریم. رفقان لای رفقان رفقان. آلبوم روانی رو داشتیم از کنیس با حضور اشخاصی مثل سامان ویلسون، مهراد ایدن، بهزاد لیتو، زخمی، اما شوگ و مهیار. جدیدن و میه کمتر به چشم، برای چی باید برات من زحمت بکشم، می اومدم رسمن یک شب کار ولی نمی سوخت اصلا دلشم، می گرفتم با تو
عصبانیم، بی دلیل شاکیم، روانیم، حساس. موزیک و موزیک ویدیو تا آخر را داشتیم از امیر خلوت و از ساسان. قسمت ما موندنه تا وقتی دونه به دونم و پش مرده شد، هر راهی رو میری تش بوم وسته، خب ولی کم نمیاره بس بوم دسته، هر بار زمین میخورم پامشه. اجرای جدیدی رو داشتیم از پدی آی. بگو اونی که الان با تو قیافه نره، آخه اون نمیدونه که میخواد چیا بیاد سرش، تویی که نمیتونی با یکی یه ما هم باشی، تویی که سفید و بوری ولی سیاه تنه، تویی که همه چی دمنه، اون تیپای لشت تا تم سیگار لبت بننده تو کف اینم چجوری. همچنین اجرای جدیدی رو داشتیم از آسفالت. و در آخر لاتیساز دو رو داشتیم از آرمین رابر. سلام، قسمت دو لاتیساز، برند برنامه‌مون ماکس خط آدیداس، اینم از پکیج آموزشه. مهیار با یه استوری خبر از آلبوم جدیدش داد که قراره به زودی پخش بشه. مجهول با یه سری استوری خبر از آهنگای جدیدش و آلبومش داد و همچنین همکاری با رضا پیش رو. نجوا خبر از مجموعه جدیدش داد به اسم عیسی. سامبوی هم با یه پست خبر از آلبوم جدیدش داد که قراره به زودی پخش بشه. رادوچی هم خبر از سرک آسمون شهر داد. ترک دم صبح داشتیم از یانگ سادن به همراهی ایلوین و تزار، اگه اسمشون رو درست تلفظ کنم. هرچی میخوام میاد واسم من، تو دم صبح وقتی میرم میبینم زیر پل، دم صبح اگه بیدار میشی پیشم با یه روز، دم صبح. ترک قضاوت و بنداز زور از وطنی. قضاوت تو بنداز دور، وقتی جلو آینه هنو به خودت مشکوک، که تو نمیتونی توی کالبد خودت تپ بالا به کسیت تو بدی دستو ریخ مشخص شده. ترک های پامپ و دی ان ای از اسمین. پرفکت دی ان ای ها سخه چه کست چه بیله بر میگه بس پرشه سیرش داف چی بیای پست فیک میله بر میگه ای کش میگه کش دورش میکشه دی ان ای توخ جن دی ان ای فاس دی ان ای پست دی ان ای جاب میشه پامپ فرق دارم با اینا خاله ها منو با اینا مقایسه نکن پشمات نیروز سولار کارم. کاور ترک کانت می اینو داشتیم از افتاهیل. Mama don't mess around cause she didn't hurt it all she got no pity for cold hearted don't respect the top. اجرای همه نامرد شدن از علی کی. پر شده از دادم و این که بدن ذاتن دورم، فهمیدم خودم باید خودم رو باور کنم، تو دریا در حال دست و پا زدن چون بالا نمیان میکشم پایین آخر تورم. فریستایل بوتو داشتیم از دلیو. منو از خودت بدون من از اینا مبرا میشم، میگه شعراشون سم شبیه مربا میشن، دور اینا در و دافه من رو متکام سیخم، من روز تو مسائل مربوطه به دختر رو ریدم زیادی پیشیدن. اجرای رنگین کمون از یانگ سادن. سیکس ولی فاز رنگین کمون ریک راست میاد دوتا سنگین پلو میگم باسی آره بالاس رنگینگم و میگه سر تو بودی تو بلندی شب. اجرای مثل من مثل تو از مستر کیارش. تو بدون اگه حتا به تش برسه اگه رفت و شکست دلتو یکی از سر و عاشقت منم. آلبوم اینسترومنتالی رو داشتیم از فارسی. و در آخر موزیک ویدیو عشق چیه از سایه.
بازم سواله که بازم عشق به کامه یا میخوابی که بخواب خوب صدای ما میپرسن تو خواب و بیداریش که بگه عشق چیه. خب این بود از اخبار رپی این هفته، امیدوارم که لذت برده باشید. دمتون گرم که تا این لحظه ویدیو رو تماشا کردید. این چند وقت ما یکم تمرکز رو داشتیم رو مصاحبه ها و اگه اخبار یکم عقب جلو شده اینا عذرخواهی میکنم ازتون، ولی امیدوارم که از مصاحبه ها لذت ببرید. همونطور که دیدید ما مصاحبه لیتو رو گذاشتیم، مصاحبه سیجل، همچنین مصاحبه سورپرایزمون که سامان ویلسون خودش گفت توی به هر حال وایس تلگرامش مصاحبه خواهد بود با سامان ویلسون که اولین مصاحبه شه بعد از 20 سال تقریبا فعالیتش، که امیدوارم لذت ببرید. به زودی پخش میشه، مصاحبه های دیگه هم داریم و مطمئنم که کلی حال میکنید. پس اگه کمکاری تو اخبار اینا دیدید ببخشید، تمرکزم رو این بود که مصاحبه به هر حال بیشتر بدیم و چون میدونم که خیلی حرفا از دوست دارید بشنوید و به هر حال خواستیم یکم زود مصاحبه رو پخش کنیم به خاطر این همه عشقی که میدید تا اون آرتیستایی که دوست دارید و بتونید ببینین و به هر حال حرفاشون رو بشنوید. خلاصه دمتون کلی گرم، مرسی که تا این لحظه ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم اونتون همشه توپ خوب عالی و بمب باشه. تا ویدیو بعدی، سی یو سون.